سلام، فرهاد منظوری هستم و اینجا رد خون. من سمر هستم. توی خانواده درب و داغون و مشکل دار به دنیا آمدم. مادرم از وقتی یادمه هیچ وقت خونه پیداش نمی شد و مدام دنبال قرافر و آرایش و لباس خودش بود و اصلا یادش نبود بچه‌ای هم تو خونه داره. بابامم که به گفته مادر بزرگم و عموهام اسیر دست مادرم شده و از بس داییام زیر پاش نشستن معتاد شده بود. این چیزایی که میگم همه نقل قول از جانب خانواده پدریمه که میگفتن بابام یه جوون رعنا و فوق‌العاده خوشگل و خوشتیپ بود و زمانی که هیچ کس درس نخونده بوده بابا لیسانس داشته و توی شرکت نفت آبادان کار میکرده. از بعد روزگار یه بار که با دوستش بیرون بودن یه دختر سیاه پوست شیطون آتیش باره دل بابامو میبره و خودش هم نمیفهمه چی میشه که عاشقش میشه. همون موقع با هم دوست میشن و بعد از 1 سال وقتی که دوست دختر بابام که همون مادرم بوده حامله میشه میشینه پیش بابام و میگه ناصر یا باید عقدم کنی یا داداشام میکشنت. بابامم که عاشق مامانم بوده میگه به روی چشم، ولی خانواده پدریم به شدت با این وصلت مخالف بودن و میگفتن این دختر وصله خانواده ما نیست. ظاهراً عمه بزرگم به واسطه پسرش میفهمه که خانواده مادرم آدمای به درد بخوری نیستن، اما مرغ بابا یه پا داشته. میگه یا وحیده یا هیچ کس. مادر بزرگم خیلی بابامو دوست داشته و یه جورایی نور چشمیش بوده. از ترس اینکه بابام خودش تنهایی بره و مامانمو عقد کنه میگه باشه پسرم هرچی تو بگی، و راه میفته تنهایی میره خواستگاری. عمه‌هام زینب و رقیه و صدیقه هیچ کدوم از کار مادرشون خبر نداشتن تا اینکه یه روز مادر بزرگم میگه یالا پاشید بریم که عقد داداشتونه. دیگه عمه‌ها هم تو عمل انجام شده قرار میگیرن و راهی جز پذیرش نداشتن. اینجوری مامان و بابام به عقد هم در میان و من چند ماه بعد به دنیا میام. مادر بزرگم و عمه‌هام میگفتن مادرت برای اینکه ناصر رو از دست نده و همیشه مال خودش باشه معتادش کرد، چون بابام خیلی از مامانم سر بوده. وقتی من به سنی رسیدم که همه چیز حالیم میشد و خوب و بد رو تشخیص میدادم دیگه اوضاع خونه پاشیده بود. بابام از کار بیکار شده بود و مدام یه گوشه خونه می نشست و مواد مصرف می کرد. مادرمم تو خیابونا دنبال مشتری برای خودش بود. داییامم یه مشت الوات بی سر پا بودن که با وجود این که از کثافتکاریای مامانم با خبر بودن ساکت بودن و حرفی نمی زدن. بعدها فهمیدم مامان برای اینکه دهنشونو ببنده بهشون پول می داده. عمه‌هام کویت زندگی می کردن. خیلی وضع مالی خوبی داشتن. بیچاره ها همه جوره هوامو داشتن و نمیذاشتن سختی و گشنگی رو بچشم. البته مادر بزرگم هم بود و با اینکه پیر بود هوامو داشت و مراقبم بود. من که 13 ساله شدم رسما مامانم گم و گور شد و پیداش نبود. هیچ کس نمیدونست کجاست. اما مادر بزرگم میگفت من میدونم این دختری گیس بریده با یه گردن کلاه فرار کرده. از بس بابام غصه میخورد و مادر بزرگم هم پا به پاش گریه میکرد و درد میکشید. بالاخره مادر بزرگم دق کرد و مرد و دیگه من موندم و بابام. یه همسایه داشتیم اسمش عباس بود. هر وقت منو میدید به هم چشمک میزد و منم که تنها و بیکس و تشنه محبت بودم ازش خوشم اومد و با اینکه میدونستم زن و بچه داره باهاش دوست شدم. عباس قشنگ میتونست جای پدرم باشه و
خیلی ازم بزرگتر بود، اما زبون چربی داشت و خیلی بهم محبت میکرد. کم کم وقتی میدید چقدر پول و خوراکی و امکانات از طرف عمه‌هام برام میرسه، عباسی ازم پول و خوراکی میخواست. منم از خونه میدزدیدم و بهش میدادم. یه بار وقتی داشتم به عباس پول میدادم، بابام دید و با همون حالش کتک مفصلی بهم زد و گفت حق نداری پاتو از خونه بیرون بذاری. صبح اول وقت که خواب بود قضیه رو به عباس گفتم. اونم گفت تو کارت نباشه، یه بسته بهت میدم، جاساس کن تو خونه، باقیش با من از همه جا بیخبر بسته رو جاساس کردم و همون روز پلیسا ریختن تو خونه و با پیدا کردن اون بسته ها که داخلش هروئین بود بابا رو دستگیر کردن و بردن. دیگه من مونده بودم و خونه خالی و عباس. جالب اینجا بود زنشم میدونست عباس با منه ولی حرفی نمیزد. نمیدونم، شاید چون میدونست عباس از من پول میگیره. هرچی بود من و عباس مدام با هم بودیم. میومد خونمونو اونقدر با هم ور میرفت و به هم حال میداد که دیوونه میشدم که خودم التماسش میکردم با هم رابطه برقرار کنه. عباس کثافت اولین نفری بود که با من خوابید و ازم لذت برد. چند ماه گذشت که خبر آوردن بابام تو زندان فوت کرده. این خبر خوشایند نبود، اما دروغ چرا، ناراحتم نشدم. من لذت پدر و مادر رو هرگز نچشیده بودم و بودن و نبودنشون هیچ تأثیری توی زندگیم نداشت. بعد از اینکه عمه‌ها خبردار شدن بابا فوت کرده، شال و کلاه کردن اومدن ایران. عمه صدیقه از بقیه عمه‌هام پولدارتر بود و سر و زبونش هم خیلی بیشتر بود. جلو افتاد و مراسم بابا رو مدیریت کرد و خلاصه مراسم ختم با شکوهی براش گرفت. بعد همه رو جمع کرد و گفت میخوام سمر رو با خودم بیارم کویت و خودم بزرگش کنم. دیگه بیشتر از این موندنش تو ایران جایز نیست. مادرش که رفته پی زندگیش، باباشم که مرده. عباسم وقتی شنید میخوام ببرنم کویت ذوق زده شد و میگفت از اونجا برام پول بده. دیگه فهمیده بودم اونم دنبال پول و خیلی دلم گرفت. همراه عمه صدیقه راهی کویت شدم. عمه و پسراش تمام کارهای قانونی منو انجام دادن و بردنم کویت. اونجا با بهشت فرقی نداشت. کلفت و نوکر و خونه درندشت و اتاق بزرگ و پول زیاد و راننده شخصی و عمم خدای این چشماش ازم مراقبت میکرد. اما من آدم نبودم. وقتی فرستادنم مدرسه، همون روزای اول مدرسه رو پیچوندم و رفتم بیرون و با یه پسر دوست شدم. دیگه کارم شده بود پیچوندن مدرسه. هنوز یه هفته از مدرسه ها نگذشته بود که مدیر به عمه خبر داده بود من مدرسه نمیرم. عمه منو تعقیب کرد و وقتی فهمید دوست پسر پیدا کردم و فکرم تو درس نیست، گیسکش بردم خونه و گفت باید برگردی ایران. نمیتونم اینجا نگهت دارم، آبرومو میبری. و منو فرستاد ایران پیش داییام خیلی تلاش کردن منو برگردونن، موفق نشدن. عمه ها پول میفرستادن تا داییام نگهم دارن. اما دایی کوچیکم که معتاد بدی بود همه پولامو بالا میکشید و هر شب بهم تعرض میکرد. دیگه از دستش خسته شده بودم. نمیخواستم اینجوری زندگی کنم. مزه زندگی تو کویت هم زیر زبونم رفته بود و اینجا بودم برام جهنم بود. از داییمم به خاطر کاری که با هم میکرد و پولامو که بالا میکشید خیلی کینه به دل داشتم، تا اینکه با پسری افغانی به اسم حمزه آشنا شدم. حمزه پسر جسوری بود و
وقتی بعد از مدتی باش درد و دل کردم بهم گفت باید کار دایی توی سره کنیم. من و حمزه با هم هماهنگ کردیم. یه شب در خونه رو باز گذاشتم. حمزه اومد داخل و داییمو محکم گرفت. من بالشو رو دهنش گذاشتم و خفش کردیم. صبح به داییام خبر دادم و چون هیچ ردی از من و حمزه نبود خیال کردن به خاطر مصرف زیاد مواد مرده. داییم رو بی سر و صدا خاک کردن و منم از شرش خلاص شدم. بعد از مرگ داییم من و حمزه با هم ازدواج کردیم. اما ازدواج با حمزه مساوی بود با بدبختی. تمام خانواده و عمه هم تردم کردن و حمزه هم با کارگری زندگی رو میگذروند و مدام ازم بچه میخواست. الان من یه زن بیچارم که دارم برای گذران زندگی خودم و 4 تا بچم پا به پای حمزه توی گاوداری حمالی میکنم. تمام بلاهایی که سر خودم و زندگیم آوردم به کنار، اما کاری که با داییم کردیم خواب از چشمم گرفت و عذاب وجدان دارم. گاهی وقتا به سرم میزنه برم همه چیزو اعتراف کنم، اما میدونم اگه داییام بفهمن نه من نه حمزه رو زنده نمیذارن. این روزا خیلی دلم گرفته و از زندگی خستم. داستانم رو فرستادم بلکه آروم بگیرم.